سلام دوستان. همینطور که میدونین پایه دسر پاناکوتا تشکیل شده از شیر، شکر، خامه، پودر ژلاتین و یک طعم دهنده یا همون اسانس. و اگر خواسته باشین اونو میوه‌ایش کنین میتونین با انواع میوه و آب میوه یا همون پوره میوه اونو میوه‌ایش کنین و رنگین‌تر و خوشمزه ترش کنین. مواد لازمی که برای این پاناکوتای ساده لازم داریم: شیر 3 پیمانه، شکر 1 پیمانه، پودر ژلاتین 3 قاشق غذاخوری، خامه صبحانه 150 گرم، شکلات 1 تکه کوچک، وانیل 1/2 قاشق چایخوری و کاکائو برای روی دسر. توی ظرفی که بشه روی حرارت گذاشت 3 پیمانه شیر رو میریزم. یک پیمانه شکر اضافه میکنم. 3 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین اضافه میکنم. و بعد یک مقداری هم میزنم. حالا ظرف رو روی حرارت میذارم و مقداری هم میزنم تا شکر در شیر حل بشه. حالا 1/2 قاشق چایخوری وانیل مایع اضافه میکنم و 150 گرم خامه صبحانه. هم میزنم تا خامه هم یه مقداری باز بشه. یه تکه کوچیک حدود 20 گرم شکلات بهش اضافه میکنم. مقدار شکلات دست خودتونه که اضافه بکنین یا اینکه نکنین یا اینکه بیشتر اضافه کنین. بعد هم میزنم تا خامه و شکلات حل بشن، اما نمیخوایم که شیر جوش بیاد. و قبل از اینکه شیر جوش بیاد اونو از روی حرارت برمیدارم. برای اینکه در آخر دسرمون راحت از توی قالب خارج بشه اونو خیس کردم و قبلا توی فریزر گذاشتم. حالا مایه دسر رو صاف میکنم. کاملا از الک ردش میکنم و بعد اونو توی قالب میریزم. البته میتونین قالب رو فقط خیس کنین و آبشو خالی کنین و توی فریزر هم نذارین. یه مقداری حباب‌های ایجاد شده رو از بین میبرم و بعد اونو برای دست کم 3 ساعت توی یخچال میذارم. حالا برای خارج کردن اون و اینکه زمانی که توی ظرف دسر برمیگردونیمش کف ظرف دسر رو خیس کردم که اگر وسط قرار نگرفت راحت جابجا بشه. و دور دسر رو باز کردم با یک کارد تیز. به این شکل کاملا باز شده دور دسر. اونو برای چند ثانیه داخل آب داغ میذارم. آبی که کاملا داغه. همین مقدار کافی بود. و حالا دسر رو توی ظرفمون برمیگردونم. البته ظرف رو اگر بذارین روش راحت تره و بعد برگردونین. و همین راحتی برمیگرده. اگر میبینین دسرمون چند رنگ شده به خاطر اینی که
رنگ شکلات بالا قرار گرفته، اومده بالا و به این شکل شده. حالا با صافی یه مقداری پودر کاکائو روی اون میپاشم و به همین راحتی و سادگی یه دسر خوب و خوشمزه داریم. دوستان عزیز، لایک فراموش نشه. از همه شما متشکرم. خدا نگهدارتون.